و خدا راست پادشاهی آسمان ها و زمین. و خدا بر همه چیز توان است. هر آینه در آفرینش آسمان ها و زمین و آمد و شده شب و روز نشانه ها است خداوندان خرد را. آنان که یاد میکنند خدا را ایستاده و نشسته و بر پهلوهای خیش خفته و تأمل میکنند در آفرینش آسمان ها و زمین، میگویند ای پروردگار ما، نیافریده این را باطل، پاکی است او را، پس نگاهدار ما را از عذاب آتش. ای پروردگار ما، هر آینه تو هر که در آری به دوزخ به تحقیق رسوا کردی او را و نیز ستمکاران را هیچ یاری دهنده. ای پروردگار ما، هر آینه ما شنیدیم ندا کننده را به آواز بلند میخواند به سوی ما که ایمان آرید به پروردگار خویش. پس ما ایمان آوردیم. ای پروردگار ما، پس بیامرز گناهان ما را و دور کن از ما بدیها ما را و بمیرا ما را به نیکوکاران. ای پروردگار ما، و بده ما را آنچه وعده کرده ایم به زبان رسولان خود و رسوا مکن ما را روز قیامت. هر آینه تو خلاف وعده نمی کنی.